انگار مدل آپدیت شده تی13 است. QCY ملوبات یه تومنم قیمتشه. سلام فیلاتلیا عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. هندزفری QCY مدل T13، هندزفری که حدود 700 800 هزار تومان قیمتش بود و چون کیفیت خیلی خوبی داشت خیلی هم پرفروش شد. حالا QCY دیده که جواب میده، تونسته یه قسمتی از بازار رو بگیره، اومده یه هندزفری یک کمی بهتر آپدیت شده و آپگرید شده تر و با کیفیت تر داده به بازار. قیمتش هم خیلی گرون نکرده، فقط یه تومن، چون میدونه رمز موفقیت T13 قیمت مناسبش بوده. حالا میخوایم تو این ویدیو ملوباز یا HTC5 رو تا آخر ویدیو یه بررسی کامل بکنیم، ببینیم تونسته اون کیفیت خوب QCY T13 رو ادامه بده و واقعا بهترش هم کرده یا نه، و مثل اون میتونه پرفروش باشه یا اینکه نه همچنان T13 پرفروش بازار باقی میمونه. کیس از هر جهتی نگاه کنید خیلی فرقی با QCY T13 نداره، تقریبا شبیه همونه، یکم مربع‌تر شده، ولی چراغ روی T13 اینجا بود، الان اینجا چراغ اومده روی این قسمت در قرار گرفته و اینطوری دیده میشه. سایز کیس مناسبه، جنس کیس پلاستیکه، خیلی نباید انتظار کیفیت خاصی داشته باشیم. نوع باز شدن و لولا دقیقاً وسط قرار گرفته، خیلی هم راحت بسته میشه، یعنی تقریبا باز نمیمونه. یه اشاره کنم بسته شده. اما خود هندزفری‌ها فرق کردن به خاطر اینکه اون استیک یا دومشون یکم پخ خورده شده، دیگه اونطوری باریک و لوله شکل نیستش. خود این قسمتی هم که داخل گوش قرار بگیره توپل‌تر شده. در کل همه چی یه کوچولو بزرگتر شده. کلیدی که برای ریست کردن هندزفری‌ها استفاده میشه داخل کیسه. وقتی در باز باشه در دسترستونه. خود کیس پورتش تایپ C، این بغل هم تعبیه شده، پشتش نیست، این پشت لولا زیرش دیگه هیچی نیست. و در نهایت باید بگم که داخل خود کیس روی هندزفری‌ها یه چراغ بزرگ هست که نشون دهنده حالتیه که هندزفری توش قرار گرفته. شارژ نداره، پیرینگ مود، شارژش فول شده و چیزای دیگه. رنگ هندزفری و کیس و داخل و بیرون همه جا یه دست، یه سفید ماتیه که من دوستش دارم. بریم روی قرارگیریش یه صحبتی داشته باشیم، ببینیم که وقتی رو گوش قرار میگیره با تکون دادن سر من نمیفته و احتمالا رو گوش خیلی از افراد این هندزفری راحت قرار میگیره. اون شکل طراحی سری هندزفری به اضافه اون طراحی سری سیلیکونی کمک میکنه که خوب رو گوش باشه. اگرم احساس کردید که خیلی بزرگه، الان من این احساسو دارم، باید این سری تیپسش رو عوض کنم، یه تیپس کوچیک‌ترش رو استفاده کنم. اگه بخوام طراحی رو ببندم باید بگم طراحیش عیب یا ایراد خاصی نداره. میشه یه جاهایی گفت که کاش کیفیت بهتری بود که حتما قیمتش هم میرفته بالاتر، اما یه هندزفری با یه کیس مناسب و شکل قرارگیری و فرمت مناسب طراحی ظاهری به نظرم تو قیمت یه تومن عالیه. بعضی ویژگی‌ها که تو اپلیکیشن داره واقعا برای یه هندزفری یه تومنی باحاله. بذارید این تفاوت‌های مهمش نسبت به T13 رو بگم. مثلا برای نویز کنسلینگ 4 تا مود مختلف داره. یکیش برای محیط‌های داخلیه، مثل کافه، خونه، رستوران و اینجور جا. یکیش هم برای حالتایی که شما توی اتوبوس و قطار و پرواز و اینا هستید و بر اساس اون میاد بهترین حالت نویز کنسلینگ رو درست تشخیص بده و اون کار رو انجام بده. البته بذارید جمله‌ام تموم شه. یه مود دیگه‌اش برای حالتیه که شیشه ماشین یا مثلا جای پایینه و باد داره به شما میخوره و اون صدای پت پت باد اذیت کننده است. توی ماشینا وقتی شیشه عقبم پایین باشه یه صدای گوب گوب اینطوری میاد که خیلی اذیت کننده است. اونو قراره حذف بکنه. و یکیش هم برای محیطایی که خیلی نویزی و پر سر و صدان و شما میخواید از بیشترین حد نویز کنسلینگ استفاده کنید. داشتن این آپشنا خیلی خوبه، به اضافه اینکه تو هر کدوم چند تا لول نویز کنسلینگ در دسترستونه. شما میتونید انتخاب کنید بین 1 تا 3 و اون حالتی که بهترین حالت ممکن صداهای اطرافو داره حذف میکنه برای شما انتخاب بشه. اما بعدش اینه که تاثیرات این ویژگی ها و این تغییرات توی اپلیکیشن روی گوش ما خیلی زیاد نیست. یعنی از اون ور که اومده این آپشنا رو با این همه تنوع گذاشته تحسینش میکنیم، ولی از اونجایی که تاثیرش خیلی کمه باید بگیم که نمیتونیم خیلی بگیم از این نظر قویه و اینو با عنوان نقطه ضعفش باید بگیم که نویز کنسلینگش خیلی حرفه‌ای نیست و خیلی نمیتونه صدای اطرافو حذف بکنه. اما تو اون قسمتی که صدای بادو قرار حذف بکنه واقعا منو تحت تاثیر قرار داد، به خاطر اینکه کاملا اون صدای پت پت اذیت کننده باد و شدت وزش بادو کم میکنه و حس بهتری دارید و میتونید راحت‌تر موزیک گوش بدید یا مکالمه
کنید. تو قسمت ترانسپرنسی هم با گذاشتن 6 لول مختلف ترانسپرنسی تو اپلیکیشن کار مهیجی کرده. یه گزینه اون بالا گذاشته که وکال بوسته، برای وقتی که شما میخواید مکالمه بکنید و صداهای اطراف قرار نیست زیاد بشه، فقط صدای مکالمه نفر مقابل قراره که خوب به شما برسه. باز تو این قسمت هم تو اون لول‌های ترانسپرنسی جز اینکه صدای خودم زیاد میشد و صدای هوایی که تو گوشم شنیده میشد داشت زیاد میشد، چیز دیگه احساس نکردم. یعنی خیلی نمیتونه تو محیط تاثیرگذار باشه و صدای اتفاقاتی که داره تو پیرامون میفته رو قوی تر به ما برسونه. بیشتر این صدا اذیت کننده موج رادیو مانند رو تو گوشتون زیاد میکنه. اما وکال بوستش بازم بدی کار نمیکنه. یعنی تا یه حدی برای مکالمه واقعا جوابه. تو اون حالتی که خب شما میخواد صدای نفر مقابل رو بشنوید ولی یه مقدار از نویزهای اطراف هم کم بشه و اونا رو نشنوید، میتونید از این گزینه استفاده کنید. داشتن این آپشن تو اپلیکیشن همه خوب بود، ولی جز این دوتایی که من بهتون گفتم، یعنی وکال بوست و اون نویز کنسلیشن برای باد، بقیه‌شون خیلی اثرگذار نبود، ولی این دوتاش عملکردشون بدی نبود. تو تب ستینگ اپلیکیشن گیم مود و اسلیپ مود هم در دسترستونه، میتونید اینجا انتخاب بکنید برای مثلا کم کردن تاخیر و برای حالتی که موقع خواب استفاده میکنید. اکوالایزرهای شخصی و اکوالایزرهای دیفالت هم تو همون تب ساوند در دسترستونه. دیگه تو اپلیکیشن ویژگی خاصی نیست. بریم یه موزیک باهاش گوش بدیم و ببینیم کیفیت صداش چطوره. هر دو هندزفری رو میذاریم به خاطر اینکه این حالت بهترین حالتیه که میشه کیفیت رو فهمید. رو گوشم همچنان خوبه و موزیک. برای یه هندزفری یه تومانی صدای خوبی داره. تفکیک صداش مناسبه. تیپ‌های مختلف یا فرکانس‌های مختلف صدا تو هم دیگه نیستن، دیستورشن نداره، با کیفیت مناسب داره شنیده میشه. ولومش زیاده، حتی میتونم بگم که شاید کمی زیاد باشه، یعنی اون گزینه سیف هیرینگ آپشن رو چون نداره تو اپلیکیشن، خودتون باید کمش بکنید که به گوشتون آسیب نرسه. و بیسش هم بد نیست، بیس حالا خیلی عمیقی نیست ولی شنیده میشه، هیجان رو به موزیک میده، خیلی هم از اون ور ضربه‌ای و اذیت کننده نیست، متوسطه. میگم که مهدی صدا چطوره؟ تو خودت داری با هندزفری صحبت میکنی یا گوشی؟ خب با گوشی. صدا تو که خوبه. کلوچه فومان عالی بود، یعنی قند ما وسط فیلم برداری افتاده بود. کیفیت صدایی که من از مهدی میشنیدم بلند بود و مشکلی نداشتم. البته همیشه میگم اینجا استودیو ساکت، خیلی مبنا نیست، اما کیفیت میکروفونشو الان خودتون میتونید بشنوید. الان هر دو تا گوشی روی گوشه منه. حالا بذارید یکیشو بردارم که دست تک میکروفونش هم داشته باشید. در حال حاضر داره از یه میکروفون استفاده میشه. تستشو گذاشتم خودتون نظر بدید، ولی فکر کنم با هم موافق باشید که عملکردش تو مکالمه به صورت کلی مناسبه. ضعف و باگ بزرگی نداره، ولوم صدا مناسبه، میکروفونش هم خوب عمل میکنه. فقط بعد از اینکه یکی از گوشا رو گذاشتم تو کیس، یه چند ثانیه تاخیر داشت توی سوئیچ کردن در از چیز، واسه همین اونجا یکم صدام بد شد به خاطر این بود. این که هندزفری که رو گوشته چند ساعت شارژ نگه می‌داره بعدش خاموش میشه و تو مجبوری شارژش کنی، خیلی اهمیت داره، چون تجربه متفاوتی داری. وقتی که هی باهاش شارژش کنی اذیت میشی، اما اگه شارژ طولانی نگه داره و تو نیاز نباشه که هی بزنیش به شارژ، خیلی تجربه بهتری داری. تو این زمینه خیلی پیشرفتی نداشته و اینجا میتونم ایراد بگیرم ازش. حداقل نسبت به T13 باید باتری قوی‌تری توش میذاشت. اونو میتونید 30 ساعت ازش استفاده کنید، اینم میتونید 30 ساعت ازش استفاده کنید. البته اگر نویز کنسلینگ خاموش باشه. نویز کنسلینگ اگه روشن باشه 24 ساعت میشه ازش استفاده کرد. هر کدوم از گوش‌ها اگر واسهتون سواله که چقدر پلی تایمشونه، تو حالت نویز کنسلینگ خاموش حدود 7 تا 7.5 ساعت. و حتما یادتون باشه که توی همه اعدادی که اعلام میشه صدا نباید ماکسیموم باشه و اگه صدا رو بیاری رو ماکسیموم حتما این اعداد کاهش پیدا میکنه. برای اینکه بررسیمون کامل بشه چند تا مشخصات دیگر رو بذارید بهتون بگم. هندزفری‌ها IPX5 هستن و میتونن در مقابل تعریق و یک کوچولو رطوبت مقاومت داشته باشن. درایورایی که توشون به کار رفته 10 میلیمتری ان. درایورای به نسبت خوبیه از نظر ابعاد، ولی بازم خیلی حرفه‌ای نیست چون درایور بزرگتر هم میشد استفاده بشه. نکته بعدی اینه که شارژ وایرلس کیس نداره و حتما باید با پورت تایپ C شارژش بکنید. از 6 تا میکروفون، یعنی هر گوش 3 تا میکروفون استفاده شده تا بتونه که هم نویز کنسلینگ
کنسلینگ خوبی داشته باشه، هم مکالمه خوبی داشته باشه. و اینجا هم یه کوچولو بهتر شده. T13 اگه یادتون باشه 4 تا میکروفون توش استفاده شده بود. این بود بررسی QC5 ملوباز یا همون H605. یه مقایسه دوباره بکنیم با T13 و ببینیم تو ویدیو چی گذشت. 300,000 تومان از T13 گرونتره. یه آپدیت کوچولو توی کیفیت صدا و پخش موزیک داریم و همینطور کیفیت مکالمه. توی اپلیکیشن آپدیت های بزرگی داریم تو لول های نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی، اما تاثیرشون رو خود هندزفری خیلی کمه. پس اینو خیلی نباید بهش اهمیت داد و جزء آپشناش نباید در نظر گرفت. ظاهرش هم که یک کمی متفاوت شده و قرارگیری رو گوشش هم مناسبه. با مجموع چیزایی که بهتون گفتم هنوزم T13 ANC ارزش خرید بالایی داره، اما اگه میخواید یه هندزفری یک کمی بروزتر آپدیت شده با یک کیفیت بهتر صدا داشته باشید میتونید ملوباز رو تهیه کنید. خیلی گول اون قضیه نویز کنسلینگ حرفه‌ای ترش رو نخورید. یه کوچولو هنوز کار داره که QC5 بتونه تو این رنج قیمت نویز کنسلینگ های قوی داشته باشه. در حال اسم T13 رو آوردم، ویدیو بررسی خودش هم تو چنل هست، میتونید برید ببینید. یا اونو دیدید هیلاتلی میشید یا اینو دیدید هیلاتلی میشید.